سلام به همه شما عزیزان همراه. امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه و دلتون آروم و زندگی حتی اگه این روزها داره براتون سخت میگذره یه گوشه هایی برای نفس کشیدن براتون گذاشته باشه. امروز قبل از اینکه وارد غزل بشیم میخوام از ته دل براتون آرزو کنم خدا توی زندگیتون برکت بذاره. برکت توی رزق و روزی، برکت توی کار، توی رابطه هاتون، برکت توی تصمیم هاتون و مهمتر از همه برکت توی آرامش دلتون. اگر این روزها منتظر یک خبر خوبید، امیدوارم خبر خوب بهتون برسه. اگر سر یک دوراهی هستید، امیدوارم راه درست رو ببینید. اگر دلتون از چیزی گرفته، امیدوارم گره‌ای که امروز نمیبینید فردا خودش رو نشون بده. و اگر کسی رو دوست دارید، امیدوارم این دوست داشتن اگر به خیر و صلاح شماست به آرامش ختم بشه، نه به فرسودگی. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. بنفشه دوش به گل گفت و خوش نشانی داد، کتاب من به جهان طره فلانی داد. دلم خزانه اسرار بود و دست قضا، درش ببست و کلیدش به دلستانی داد. شکستوار به درگاهت آمدم که طبیب، به مومیایی لطف تو هم نشانی داد. تنش درست و دلش شاد باد و خاطر خوش، که دست دادش و یاری ناتوانی داد. برو معالجه خود کن ای نصیحت گو، شراب و شاهد شیرین که را زیانی داد. گذشت بر من مسکین و با رقیبان گفت، دریغ حافظ مسکین من چه جانی داد. خب دوستان، در مورد غزل امروز باید بگم که قرار نیست فقط غزل رو بخونیم و چند جمله قشنگ دربارش بگیم. میخوایم چند لایه از این غزل رو با هم بررسی بکنیم و این لایه ها یک نگاه کلی به خود غزل هست. ببینیم که حافظ از بیت اول تا بیت آخر چه مسیری رو طی میکنه و بعد بریم سراغ یک لایه عمیق‌تر از این غزل حافظ و میخوایم بدونیم که راز اصلی این غزل چیه و حافظ درباره چی حرف میزنه. درباره عشق، وابستگی، درباره امید یا شاید درباره لحظه‌ای که آدم کلید دلش رو به دست یک نفر میده. و در آخر میرسیم به بخشی که همه اصولا خیلی منتظرش هستن، برداشت فالگونه از غزل، که اگر نیت خرید و فروش دارید، اگر نیت عاطفی دارید، اگر میخواد یک تصمیم مهمی رو بگیرید، از زبان حافظ بشنوید که چه پیامی میتونه براتون داشته باشه. و نکته مهم اینه که گاهی برای خود من فال حافظ بیشتر شبیه یک آینه هست. گاهی چیزی رو به ما نشون میده که خودمون از قبل تو دلمون میدونستیم ولی بهش توجه نکرده بودیم. خب دوستان، توی این غزل حافظ غزل رو با یک تصویر خیلی لطیف شروع میکنه. میگه بنفشه با اون پیچ و تاب خودش، در واقع داره از پیچ و تاب زلف یار حرف میزنه. انگار تمام طبیعت خبر از زیبایی محبوب داره، اما حافظ خیلی زود از زیبایی ظاهری عبور میکنه و ما رو میبره به درون خودش
و میگه به نظرم یکی از کلیدی ترین حرفای غزل همینجاست. میگه که دل من یک خزانه بود پر از راز، اما روزگار در این خزانه رو بست و کلید رو داد به دست محبوب. یعنی من دیگه صاحب کامل دل خودم نیستم، یک نفر دیگه به عمیق ترین قسمت وجود من دسترسی پیدا کرده و این دقیقاً همون جاییه که عشق هم میتونه زیباترین اتفاق زندگی باشه و هم میتونه آدم رو آسیب پذیر بکنه. حافظ ادامه میده که من شکسته و خسته اومدم سمت تو، چون طبیب نشونی درمون من رو در لطف تو داده. و اینجا محبوب فقط معشوق نیست، محبوب برای حافظ شبیه درمانگر زخمیه که خودش به وجودش آورده و این یکی از تناقض‌های زیبای عشقه. گاهی همون کسی که بیشترین قدرت رو برای زخمی کردن ما داره، بیشترین قدرت رو هم برای آروم کردن ما داره. و اما اینجا باید حواسمون باشه، این حرف برای شعر زیباست، اما برای زندگی واقعی اگر بدون فکر اجرا بشه میتونه خطرناک هم باشه. چرا؟ چون نباید تمام درمان خودمون رو به یک آدم گره بزنیم و میدونیم که وابستگی عاطفی، وابستگی افراطی به یک شخص واقعاً میتونه ما رو آسیب پذیر بکنه. حافظ از کسی یاد میکنه که در زمان ناتوانی دستش رو گرفته و یک دعای قشنگی برای آدم‌های درست زندگیش داره، برای کسی که وقتی ضعیف بودیم کمکمون کرده، وقتی زمین خوردیم بوده، دستمون رو گرفته، وقتی احتیاج داشتیم کنارمون بوده. حافظ برای چنین آدمی دعا میکنه و شاید این خودش یک درس بزرگ باشه. آدم‌هایی که در روزهای سخت کنار ما می ایستن نباید وقتی به ما احتیاج دارن یادمون بره و بهشون کمک نکنیم، باید قدرشون رو بدونیم. تو بیتی که میگه برو معالج خود کن ای نصیحت گو، شراب و شاهد شیرین که را زیانی داد، اینجا یک مقدار لحن حافظ عوض میشه، انگار میگه تو اول خودت رو درمان کن بعد برای من نسخه بپیچ. این بیت خیلی انسانی و امروزیه. خیلی وقتها آدم هایی رو میبینیم که برای زندگی ما نسخه های خیلی خوبی دارن، ولی وقتی به زندگی خودشون نگاه میکنی میبینی همون نسخه ها رو برای خودشون اجرا نکردن. و خیلی ساده حافظ داره میگه قبل از این که زندگی دیگران رو اصلاح کنی یک نگاهی به خودت و زندگی خودت هم بنداز. و در پایان غزل یک مقداری لحنش تلخ میشه. محبوب از کنار حافظ گذشته و با رقیبان حرف میزنه و حافظ مونده با یک حسرت بزرگ. من برای این عشق چه جانی گذاشتم. اگر بخوایم تمام غزل رو در یک جمله خلاصه کنیم شاید بشه گفت گاهی ما کلید دلمون رو به کسی میدیم که هم میتونه بزرگترین آرامش ما باشه و هم بزرگترین دلیل بیقراری ما. اما راز غزل فقط عشق نیست، راز غزل اعتماده. این کلید دلمون رو به چه کسی باید بدیم؟ چه کسی واقعاً شایستگی این رو داره که وارد عمیق ترین قسمت زندگی ما بشه؟ و این سوال فقط برای روابط عاطفی نیست، توی دوستی ها هم صدق میکنه، در شراکت، در کار، در ازدواج و حتی در تصمیم های مالی. هر بار که به کسی اعتماد میکنیم در واقع داریم بخشی از کلیدهای زندگیمون رو به دست اون آدم میدیم. پس حافظ شاید داره به ما میگه دل داشتن خوبه، اعتماد کردن خوبه،
اما آدمی که کلید رو میگیره باید ارزش این کلید رو داشته باشه. حالا بریم سراغ نیت ها. اگر نیتتون خرید یا فروشه، این غزل به نظرم داره این پیام رو میده که عجله نکنید. اتفاقا برعکس میگه یک مقداری صبوری بکنید و اطلاعات کامل از اون معامله به دست بیارید، جزئیاتش رو بررسی بکنید. اگر کسی خیلی سریع داره شما رو متقاعد میکنه، مکث بکنید. همیشه حرف شیرین به معنای معامله خوب نیست. اگر شرایط درست باشه راه میتونه باز بشه، اما با چشم باز جلو برید و قدم بردارید. اگر نیتتون ازدواج، این غزل کشش و علاقه رو نفی نمی‌کنه و فضای غزل باید بگم دوستان کاملا عاطفیه، اما یک هشداری هم داره و داره میگه فقط نبین که چقدر طرف مقابلت رو دوست داری، ببین چقدر میتونی بهش اعتماد کنی. وقتی روزهای سخت میرسه این آدم واقعا میتونه کسی باشه که دستت رو بگیره و تو بهش تکیه کنی. چون حافظ توی همین غزل از یاری ناتوان هم حرف میزنه و شاید برای ازدواج این یکی از مهمترین نشونه های رابطه سالم باشه، نه اینکه فقط در روزهای خوب، در لحظات خوش کنار هم باشید، بلکه در روزهای سخت باید پناه هم دیگه باشید. حافظ میگه مراقب وابستگی هاتون باشید. اگر تمام حال خوبتون، تمام ارزش خودتون، آرامشتون رو به یک نفر وابسته کردید، اون دیگه فقط عشق نیست، فقط رابطه عاطفی نیست، ممکنه واقعا تبدیل شده باشه به یک وابستگی افراطی. در واقع حافظ میگه کلید دست این شخصه، اما شما لازم نیست که تمام زندگیتون رو به دست یک نفر بسپارید که اگر اون بره زندگیتون از این رو به اون رو بشه، و داره آگاهتون میکنه به این موضوع. اگر نیتتون در مورد آینده و مسیر شخصی زندگیتون هست، این پیام یک پیام خیلی قشنگی داره که میگه اگر این روزها احساس میکنی شکستی، اگر احساس میکنی چیزی در زندگیت بسته شده، راهی که میخواستی دیگه وجود نداره، حافظ یک چیز رو یادآوری میکنه: بسته بودن یک در به معنی تموم شدن راه نیست. گاهی باید منتظر یک کلید باشی، یک فرصت جدید رو ببینی، و گاهی باید خودت تصمیم بگیری کلید رو از دست کسی پس بگیری. خیلی مهمه دوستان. پس اگر امروز نیت کردی، من برات آرزو دارم اگر این نیت به خیر و صلاح شما هست، راهش باز بشه. اگر آدم درستی توی مسیرتون هست، رابطتون عمیق‌تر و سالم‌تر بشه. اگر معامله‌ای به صلاحتون هست، با خیر و برکت انجام بشه. و اگر قرار هست ازدواجی شکل بگیره، با آرامش و احترام همراه باشه. و اگر چیزی در زندگیتون به صلاحتون نیست، خدا قدرت دل کندن ازش رو بهتون بده. چون گاهی برکت در به دست آوردن نیست، در از دست دادن چیزی هست که قرار بوده بیشتر از اینها به ما آسیب بزنه. و شاید تمام حرف حافظ برای امروز همین یه جمله باشه: دل بده اما خودت رو نباز. اعتماد کن اما چشمهاتو نبند. امید داشته باش اما اختیار زندگیت رو به دست سرنوشت نسپار. و اگر کسی کلید دل تو رو در دستش گرفته، امیدوارم
اونقدر شریف باشه که بدونه چه امانت بزرگی رو بهش سپردی. من براتون آرامش میخوام، برکت میخوام، دل روشن میخوام و آدمهای درست در مسیر زندگیتون. تا قسمت‌های بعدی نظم مراقب دلهاتون باشید و یادتون نره نظم فقط مرتب کردن زندگی نیست. گاهی یعنی یاد بگیریم چه کسی رو وارد زندگیمون کنیم، به چه چیزهایی دل بدیم و کجا کلید رو دوباره از دست دیگری پس بگیریم. به امید دیدار.